well and welcome back to a very practical grammar lesson. In this lesson together we're going to be reviewing all the English tenses in only 1 hour. سلام بچه‌ها، امیدوارم حالتون خوب باشه و خوش اومدین به یک درس گرامری پرکاربرد. توی این درس می‌خوایم 12 تا حالت زبان انگلیسی رو با هم دیگه بررسی بکنیم. همونطور که می‌دونین کسایی که از خیلی قدیم ما بودن، ما تمامی زمان‌ها هر 12 تا حالت رو با هم دیگه کاور کردیم، راجع به صحبت کردیم با جزئیات دقیق. یه سری ویدیو براتون درست کردم از اینکه مثلا دوداز رو کجا استفاده کنیم، آموزه ها رو کجا استفاده کنیم، تفاوت یه سری زمان ها رو بهتون گفتم و کلی هم تمرین تو چنل تلگرام گذاشتیم و یه سری از تمرین ها رو هم من اصلا در خلال درس پای تخته براتون حل کردم. امیدوارم که کسایی که هر 12 تا زمان دیدن آماده باشن واسه درس امروز، ولی من توقع ندارم که هر 12 تا حالت رو بلد باشین. حتی اگر که مثلا نصفش یا نصف کمترش رو هم بلد هستین، این درس خیلی به دردتون میخوره، چون که ما از زمان حال شروع میکنیم، وارد گذشته میشیم و بعد آینده و هر کدوم از حالتها رو با هم دیگه بررسی میکنیم. پس حتی اگر 2 یا 3 تا زمانم بلدین، 3 تا حالتش رو بلدین، این ویدیو رو حتما ببینین و از داخل این ویدیو زمانهایی که بلد هستین رو ببینین که براتون ریویو بشه. اگر که دکمه قرمز سابسکرایبش کلیک بکنید و زنگوله بغلش رو هم بزنید، شما همیشه اولین نفری خواهید بود که ویدیوهای ما رو میبینید، لذت میبرید و کلی مطالب آموزشی خوب ازش یاد میگیرید. بچه‌ها راستی تمامی این گرامرهای زمانهای مختلف در داخل پلیلیست یوتیوب موجود هست. وارد پلیلیست گرامر بشین تا انتها اسکرول داون بکنین و تمامی زمانها که از حال ساده شروع میشه به ترتیب براتون گذاشته شده. بریم سراغ درس امروز. Tenses in English. زمانهای زبان انگلیسی. Tenses in English. There are only 3 main tenses in English. Only 3 main tenses. Present, past and future. بچه ها کلن 3 تا زمان وجود داره، یعنی 3 تا زمان. کلن ما یا زمان حال داریم یا گذشته داریم یا آینده. حالا each of these has its own aspects. هر کدومشون جنبه ها و حالت های منحصر به خودشونو دارن و این جنبه ها واسه هر 3 تا زمان یکسانه. اون حالت های دیگه چیه؟ simple, continuous, perfect and perfect continuous. پس بچه ها اینا اسپکت های زمانن. زمان های اصلی همون present و past و future هن. simple, continuous, perfect continuous میشه اسپکتشون، حالتشون، که البته ما کلا وقتی داریم صحبت میکنیم میگیم زمان حاله مثلا استمراری، به این صورت استفادهش میکنیم، ولی بدونید که اینا اسپکت های زمان هستن. خب که هر کدوم از اینا 3 تا، هر کدوم هم 4 حالت داره، میشه 12 تا. میخوایم با هم دیگه بررسی بکنیم. بریم سراغ present و simple present. بچه simple present استراکچرش به این صورت هستش: subject فاعل که میتونه یک اسم باشه مثل میسا، سالی، جان، دیوید، یا subject pronoun مثل I, you, we, they, he, she, it که کامل راجبشون براتون صحبت کردم. plus present form of the verb حالت حال فعل که معمولا تو کتاب‌های گرامر آخر کتاب یا حتی تو کتاب‌های زبانتون آخر کتاب ستون افعال که می‌نویسه 3 تا ستونه: ستون present، ستون past و ستون past participle. اولین ستون برای present که ما توی simple present ازش استفاده می‌کنیم. طبق معمول همیشگی که من زمانها رو روی دیاگرام یا چارت یا نمودار بهتون نشون میدم، اینجا هم 2 تا نمودار براتون گذاشتیم برای simple present. نمودار اول همونطور که می‌بینین چند تا ضرب در از گذشته بوده اومده تو حال، تو آینده هم هست. این نشون دهنده چیه؟ A repeated action or state of being. A repeated action or state of being. یک عمل همیشه در حال تکرار یا یک حالت. مثلا Ken walks to school every day. Ken walks to school every day. Ken هر روز میره مدرسه. Ken از قدیم میرفته، هنوزم میره، در آینده هم میره. So Ken walks to school every day. Ken هر روز میره مدرسه. توی دیاگرام دوم یه دونه خط صاف داریم. این برای چیه؟ For general things. برای چیزهای معمول همیشگی. For generalization. چیزایی که عمومی هن، معمولا همیشگی هن. مثلا Ken is smart. Ken is smart. I'm a teacher.
اوکی؟ پس برای صحبت کردن راجع به چیزای عمومی. حالا کاربردش رو اینجا با دیتیل بیشتر، با جزئیات بیشتر داریم. Number 1. To talk about general truths، برای صحبت کردن در رابطه با general truths، حقایق عمومی یا واقعیت‌های عمومی، and permanent actions، اعمال همیشگی، or facts، حقایق. For example, the earth rotates around its axis. The earth rotates around its axis. زمین به دور مدار خودش میچرخه. It's a fact. یک حقیقته. Or it rains a lot in the fall. It rains a lot in the fall. توی پاییز خیلی بارون میاد. مثلا تو شهری که من هستم توی پاییز همیشه بارون میاد. It's a fact or it's a general truth. It rains a lot in the fall. I speak English and French. من انگلیسی و فرانسه صحبت میکنم. It's a fact. It's a truth. It's a permanent action. من یه چیز همیشگیه. من انگلیسی و فرانسه بلدم و صحبت میکنم. پس برای حقایق و چیزای واقعی. Number 2. To talk about repeated and customary actions. برای اعمال تکرار شده، همش در حال تکرار، و چیزایی که همیشگی هن و به صورت عادت انجامشون میدیم. Or habits، عادت هامون. مثلا he gets up at 8 o'clock every morning. He gets up at 8 o'clock every morning. اون هر روز صبح ساعت 8 پا میشه. It's a habit. عادتشه. They never listen to their teacher. They never listen to their teacher. اونا هیچ وقت به معلمشون گوش نمیدن. مثلا they're so naughty. They never listen to their teacher. اونا خیلی بازیگوشن، خیلی شیطونن، هیچ وقت به معلمشون گوش نمیدن. مثلا I always drink a cup of coffee in the morning. I always drink a cup of coffee in the morning. من هر روز صبح یک لیوان قهوه میخورم. بریم سراغ کاربرد سوم. To talk about a planned future action. اینو دقت بکنین. To talk about a planned future action, a timetable or schedule. قبلا بهتون یه اشاره کرده بودم و براتون توضیح داده بودم که بعضی وقتا برای برنامه‌های آیندهمون که برنامه ریزی شده و چارت بندی شده، مثلا تو تقویم نوشتیم، یا مثلا برنامه پرواز قطار، برنامه پرواز هواپیما یا میتینگتون، برای این برنامه هایی که برنامه ریزی دقیق شده و ما میدونیم چه ساعتی حرکت میکنه، میره، برگزار میشه، هم میتونیم از زمان حال ساده استفاده بکنیم. مثلا The train leaves at 3 tomorrow. The train leaves at 3 tomorrow. قطار فردا ساعت 3 میره. قطار فردا ساعت 3 میره. The meeting starts at 9 o'clock in the morning. میتینگمون، جلسمون ساعت 9 صبح فردا برگزار میشه. پس برای چیزایی که تایم تیبل دارن، اسکیجول دارن، برنامه ریزی شدن. بریم سراغ ساختارهاشون. حالت مثبت، منفی و question، سوالیشو میخوایم با هم دیگه بررسی بکنیم. خب برای ضمایر I, you, we, they we use the base form of the verb. حالت بیس فرم یا خالی فعل رو استفاده میکنیم. یعنی فعل رو خالی کن، توشو بردار، هر اون چیزی که تو فعل اضافیه بردار، فعل رو تنها بذار توی جمله. Work, sleep, eat, teach, drink, watch، هر چیزی که هست. پس I, you, we, they work. He, she, it works. همونطور که میدونیم برای زمان حال ساده، برای سوم شخص ها he, she, it works. سوم شخص مفرد اسم خاص خودشون رو میذاریم. حالت منفیش I, you, we, they do not or don't work. قبل از work برای you, I, we, they از auxiliary verb do not or don't استفاده میکنیم. Don't work. و برای he or she or it از does not or doesn't استفاده میکنیم. Does not or doesn't. دقت کنید وقتی doesn't رو میارم تو جمله، این اس work میفته. چرا؟
چون does همون دویی بوده که بهش s اضافه کردم. پس وقتی این s داره دیگه s لازم نیست به work بدم. و دیگه کسایی که از اوایل با من زمانها رو یاد گرفتن میدونن که من همیشه بهتون میگم فعل اصلی وقتی که فعل با خودش نتونه سوالی بشه، با خودش نتونه منفی بشه، یعنی فعل اصلیه و ما برای سوالی کردن و منفی کردن به فعل کمکی یا auxiliary verb احتیاج داریم. اینجا auxiliary verb من do هستش که منفیش میکنم یه not اضافه میکنم میشه do not و به do s اضافه میکنم میشه does، دوباره منفیش میکنم میشه does not. و برای سوالی کردنش هم خیلی ساده همیشه بهتون میگم فکر کنین که الان میخوام مثلا جمله I work رو I work میخوام سوالیش بکنم. بالا رو ببینین I work رو میخوام سوالی بکنم. خب work با خودش سوالی نمیشه و برای سوالی کردنش به auxiliary verb احتیاجم. auxiliary verb مناسب برای زمان حال ساده چیه؟ do و does. خب does که برای he و she و ایته. با توجه به اینکه من الان فاعلم I هستش پس do رو استفاده میکنم. بعد از اینکه auxiliary verbتون رو انتخاب کردین خیلی راحت میارین میذارین سر جمله. نها کنین این جمله انگار I work بوده. auxiliary verbش آورده اول do I work, do you work, do we work, do they work علامت سوال. و جملات سوالی که با auxiliary verb شروع میشن آیا من کار میکنم، آیا تو کار میکنی، آیا ما کار میکنیم به معنی آیا هستن با yes و no جواب میدیم. Yes I do auxiliary verb. Yes we do. Yes they do. Or no I don't. No you don't. همین اتفاق برای he و she و it میفته با این تفاوت که از does استفاده میکنیم و دوباره دقت میکنیم که s میفته. Does she work? Does he work? Does it work? Yes she does. No he doesn't. و adverbs of time قیدهای زمانش هم چی هستش؟ Always, every day, every month, every year. یعنی every رو به هر چیزی که اضافه کنین. Every Monday, every Saturday, every summer, never, often or often, normally, seldom, sometimes, usually, once, twice, 3 times, 4 times, a month or a week or a year. بچه ها 1 بار در سال، 2 بار در سال، 3 بار در سال چجوری میگم؟ Once a month or a year, twice a year, 3 times a year, 4 times a year, or 2 times a year, 3 times a year. معمولا از 1 و 2 برای 1 و 2 از once و twice استفاده میکنیم، بقیه رو با times جمع بندیم. و این ورم میتونه هر چیزی باشه، مثلا 2 بار در ماه، 2 بار در هفته، 2 بار در سال. بریم سراغ present continuous یا زمان حال استمراری. ساختارش به چه صورت؟ دوباره subject دارم که میدونین subject رو چیا میتونیم بذاریم. am, is, are که حالت صرف شده to be verb هستش به معنی بودن plus verb plus ing به علاوه فعل به علاوه ing. این ing فرمه و این am و is و are داره حالت استمرارش رو نشون میده. دوباره بریم سراغ دیاگرامش. بچه ها present continuous رو ببینین. این زمان حال اگر باشه ناکنی یه چیزی داره اینجا میچرخه، چیزی که در لحظه داره انجام میشه. تو این حالت مثلا right now I'm talking، الان من دارم صحبت میکنم. مثلا I'm talking to Benjamin، من دارم با بنجامین صحبت میکنم. An ongoing action is occurring right now، یک عملی که همین الان داره اتفاق میفته. Benjamin is talking to me، مثلا همین الان بنجامین داره با من حرف میزنه. It's an ongoing action. The students are talking to Benjamin، دانش آموزا دارن با بنجامین حرف میزنن. I am talking to you. You are listening to me. I'm teaching a PDF file. I am teaching English tenses. You are listening to Misa. An ongoing action، یک عملی که داره انجام میشه. بریم چه شرایطی استفادهش میکنیم با دیتیل. To talk about actions that are happening now، اعمالی که همین الان دارن انجام میشن. At the moment of speaking، در لحظه صحبت. The boys are playing football.
پسرها دارن فوتبال بازی میکنن همین الان. Hurry up, the train is coming. بجنب، قطار داره میاد. قطار داره میاد. بچه معمولا ما برای یه سری از عبارت ها مثل بجنب، مواظب باش، گوش کن، بعدشون معمولا از زمان حال استمراری استفاده میکنیم. Number 2, to talk about actions that are happening around now but not exactly at the moment of speaking. برای یک سری اعمالی که are happening around now الان دارن اتفاق میفتن but not exactly at the moment of speaking اما دقیق در زمان الانی که من دارم صحبت میکنم یا در لحظه حال نیست ولی دارن اتفاق میفتن. مثلا we are studying very hard these days. ما این روزا خیلی داریم سخت درس میخونیم. دقیقاً الان که داره حرف میزنه این کار نمیکنه ولی it's an ongoing action. یک عملیه که در حال انجام هستش. We are studying very hard these days. I'm recording a lot of videos these days. من این روزا یک عالمه ویدیو دارم ریکورد میکنم. We have to prepare for our exams. به خاطر اینکه ما باید واسه امتحانامون آماده بشیم. Number 3. To speak about what you have already arranged to do. این یکی از کاربردهای فوق مهمشه. To talk about what you have already arranged to do. برای صحبت کردن در رابطه با یک برنامه‌ای که براش برنامه ریختی و قطعی ممکنه انجام بشه. توی این حالت یه اشاره داره به زمان آینده. که بریم به زمان آینده برسیم براتون توضیح میدم. For example, امروز مثلا پنجشنبه منه، دوستم میاد بهم میگه که What are you doing on Saturday? امروز پنجشنبه است، شنبه 2 روز دیگه است. میاد بهم میگه What are you doing on Saturday? من در جواب بهش میگم I'm meeting my friend at the station. She is arriving at 8 p.m. I'm meeting my friend at the station. She is arriving at 8 p.m. من دوستمو میخوام برم توی ایستگاه ببینم ساعت 8 میرسه. I am meeting my friend. She is arriving at 8 p.m. What are you doing? به خاطر اینکه راجع به یک برنامه که احتمال زیاد احتمال وقوعش و انجامش وجود داره صحبت میکنه. بریم سراغ نحوه ساختن این زمان. I plus am plus working. گفتیم که ing فرم و فعل to be رو که صرفش میکنیم نشون دهنده استمرار برای این زمان هستش. برای I to be به صورت am صرف میشه. I am یا I'm working. He, she, it is working or he's working, she's working, it's working. بچه دقت کنید. Is, no, is. Working, no, working. انگار جی رو نمیشنوین کامل. You are working, we are working, they are working. به پرونانسیشنشون دقت کنین اینجا بچه ها. You're working, we're working, they're working. نمیگم they're، میگم they're. They're, no, they're working. بریم حالت منفیشون. I'm not working. خب نکته خوب در رابطه با زمان حال استمراری اینه که این خودش چون فعل کمکی داره و فعل کمکیش فعل to be هستش دیگه برای منفی یا سوالی کردن احتیاج نداریم که چیزی بهش اضافه کنیم. فقط به فعل to beش یا به to be verbش یه دونه not اضافه میکنم. یعنی I am not working. not رو معمولا بعدش میاریم، یعنی همیشه بعدش میاریم. I'm not working or I am not working. He is not working. She is not working. It is not working. Or he isn't. She isn't. It isn't working. You, we, they are not working or aren't. پس بچه ها contraction فرم am not میشه همون am not. یعنی شما فقط امو با I contractionش رو انجام میدین. یعنی میگین I'm. amn't نداریم. میتونین I و am رو با هم یکی کنین بکنین I'm. ولی am با not رو نمیتونین. is not میشه isn't. are not میشه aren't. بریم سراغ question. خیلی راحت دوباره این نکته طلایی بود که من همیشه بهتون میگم. بچه auxiliary verb رو تو جمله اینجا رو ببینید. من دارم دورش میچرخم.
auxiliary verb رو بردار بذار اول جمله، بقیه جمله عین خودش. این جمله‌ای که من همیشه تکرار می‌کنم. auxiliary verb رو بردار بذار اول جمله، بقیه جمله عین خودش. am I working؟ خیلی ساده. yes I am. no I'm not. is he she it working؟ بچه این باید it باشه، اشتباه نوشته شده. is he she it working؟ yes she or he or it is. no he or she or it isn't. بچه ها دقت کنین وقتی که داریم short form جواب میدیم همیشه اینجا 3 تا کلمه داریم. yes he is. no he isn't. همیشه 3 تا کلمه است. اوکی؟ اینم گفتم این باید it باشه بچه ها، اشتباه تایپی بوده. are you are we are they working؟ yes you are. yes we are. yes they are. دوباره yes they are. 3 تا لغت دارم و بعد از yes و no کاما میذارم. no we aren't. no you aren't. همیشه اینجا بچه auxiliary verb هم میذارم. اینجا auxiliary verb هم چی بود؟ are رو گذاشتم برای yes. منفی بخوام بکنم منفیش رو میذارم aren't. is منفی بخوام بکنم isn't. am اینجا مثبت، منفیش میشه am not. amn't نداریم. و adverbs of time یا قیدهای زمانش چیا هستن؟ now حالا، at the moment در لحظه حال، at present these days this morning this Monday this week، هر چیزی که با this باشه، و today امروز. بریم سراغ present perfect. ساختش به چه صورت هستش؟ subject plus have has plus past participle. past participle ستون سوم فعل های ما هستش. subject plus have has plus past participle. و اینم دیاگرام یا نمودارش هستش. ببینیم بالاش چی نوشته. An action happened at an unspecific time or unspecified time in the past. یک عملی که توی یک زمان غیر مشخص توی گذشته اتفاق افتاده. یا من خیلی ساده تر بهتون یاد داده بودم، هر وقت خواستی راجع به گذشته صحبت بکنی، نخواستی قید زمان بیاری، نخواستی بگی کی انجام شده، کی انجام شدنش مد نظرت نبوده، فقط میخوای بگی که این اتفاق افتاده، از زمان present perfect یا حال کامل استفاده میکنی. Julie has traveled to hundreds of countries looking for a place to live. Julie has traveled to hundreds of countries looking for a place to live. جولی به 100 تا کشور سفر کرده برای اینکه یه جایی برای زندگی کردن پیدا بکنه. Has traveled گفته کی جولی سفر کرده؟ نه، سفر کرده. اوکی؟ بریم سراغ کاربردهاش. Number 1. Present perfect is always connected with the present. Present perfect همیشه به زمان حال یه جورایی ربط داره. And the only thing which matters here و تنها چیزی که اینجا مهمه is the result. نتیجهش هستش. نتیجه اون عمل هستش. The time when the action took place is of no importance. The time when the action took place is of no importance. زمان انجام عمل اصلاً اهمیت نداره. چی مهمه؟ result. نتیجه. I have lost my keys. I can't open the door. من کلیدامو گم کردم، نمیتونم در باز کنم. گفتم که نه. ریزالت هم چیه؟ گم شدن کلید. و چی؟ در رو نمیتونم باز بکنم. I have lost my keys. گفتم که no. Number 2. To talk about a completed action connected with the present. برای صحبت کردن در رابطه با یک عمل انجام شده، تکمیل شده که دوباره با زمان حال رابطه داره.
For example, I've seen this film and I can discuss it with you now. I've seen this film and I can discuss it with you now. من این فیلم رو دیدم و میتونم الان باهات راجبش صحبت بکنم. I have seen this film. این فیلم رو دیدم. It's a completed action. یک عملی هستش که تموم شده رفته دیگه. من فیلم رو دیدم تموم شده ولی به زمان حال ربط داره چون الان میخوام راجبش باهات صحبت بکنم. نکته مهمی که من اول ویدیو هم گفتم questions in the present perfect never ever start with when. هیچ گونه سوال در زمان present perfect وجود نداره که با when شروع بشه. چرا؟ چون بالاتر گفتیم که زمان در زمان حال کامل اهمیت نداره. پس میگم when did you see this film؟ نمیگم when have you seen this film؟ غلطه. میگم when did you see this film؟ I have seen this film before. When did you see it؟ من این فیلم رو دیدم. کی دیدی؟ Number 3. With this morning or this evening, today, this week, this year, when the time periods are not finished at the time of speaking, we use present perfect. با قیدهای زمان مثل this morning, this evening, today, this week وقتی که هنوز این time period تموم نشده در لحظه که داریم صحبت میکنیم از زمان present perfect استفاده میکنم. Have you called your mom today? Have you called your mom today? امروز به مامانت زنگ زدی؟ هنوز امروز تموم نشده. It's not finished yet. Have you called your mom today? مثلا عصر نشستیم داریم با مثلا بچه‌ها چای میخوریم میگه oh by the way have you called your mom today? راستی امروز به مامانت زنگ زدی؟ هنوز روز تموم نشده. ساختارش بچه دقت کنیم regular verbs and irregular verbs افعال با قاعده و بی قاعده داریم در زبان انگلیسی که توی زمان present perfect گفتیم ستون سوم. من همه اینا رو قبلا بهتون درس دادم و دیگه اینجا وارد جزئیات نمیشم. حتی بهتون درس دادم فعل ها چجوری عوض میشن. یه سری فعل ها ایدی میگیرن، یه سری فعل ها کلا عوض میشن، یه سری فعل ها همون میمونن. مثلا work worked ایدی میگیره. یه چیزی که عوض میشه go gone. یه چیزی که خودش میمونه put هر سه حالتش هم یکیه. بهتون کامل اینا رو یاد دادم. خب بریم سراغ حالت مثبت و حالت مثبتش دیگه. حالت مثبت دیگه. I, we, you, they have worked. have gone. پس برای ضمایر I, you, we, they از have استفاده میکنیم. I've worked که contractionش میشه I've. We've worked or gone. They've worked. He, she, it has worked or gone. He, she, it has worked or gone. چیزی که عوض میشه فقط هوا هزه که has. دوباره یادتون باشه همون هویه که بهش اس دادم. بدونی he, she, it همیشه این اس رو باید داشته باشه توی زمان حال. Negative. I, we, you, they have not worked or haven't worked. He, she, it has not gone or hasn't gone. have و has خودشون auxiliary verb هم برای منفی کردن احتیاج به چیز دیگه ای نداریم. فقط ناتو میچسبونن به auxiliary verb هم و کوچیکش میکنن میشه haven't. has not کوچیکش میکنن میشه hasn't. دیگه الان شما به من بگین با قانونی که بهتون یاد دادم وقتی auxiliary verb دارم میخوام سوال درست کنم چی کار میکنم؟ auxiliary verb و حالا این منفیه بیایم تو مثبت. auxiliary verb رو میارم اول جمله بقیه جمله این خودش. الان فکر کنین have بیاد اول جمله. Have we worked? Have I worked? Have they worked? Have you worked? Has رو بیارین اول. Has he worked? Has she worked? Has it worked? دقیقا اینجا همون عبارت رو داریم. در جواب میشه چی؟ Yes, I have. No, I haven't. دوباره از خود auxiliary verb برای short answer استفاده میکنم که اگر مثبت باشه مثبت منفی باشه منفی. دوباره 3 تا کلمه دارم. Yes, I have. 3 تا. No,
we haven't. 3 تا. برای سوم شخصا has he worked, has she worked, has it worked. دوباره yes, he has, no, he hasn't. no بیارم منفیه، yes بیارم مثبته و 3 تا کلمه دارم. adverbs of time قیدهای زمانشون که من کامل این رو هم براتون توضیح داده بودم قبلا. already, ever, just, never, not yet, so far, till now, up to now, lately, recently, for, since, today, this morning, this year, this week. هر چیزی با this دوباره میتونه قید زمان حال کامل باشه. خب بریم سراغ present perfect continuous یا زمان حال کامل استمراری. بچه یه نکته بگم، من چند وقت پیش ویدیو تفاوت present perfect و present perfect continuous رو گذاشتم براتون. حتما ببینید، یه ویدیو فوق العاده کامله. من یه سری نکته های فوق العاده ریز و اساسی گفتم که سوال خیلیاتون بود و خیلیاتون هم زده بودین که سوالاتتون برطرف شده بوده. اگر اونو ندیدین حتما ببینید که تکمیل بکنه این موضوع رو. خب present perfect continuous ساختش چی هسته؟ subject plus have has. این قسمت ثابته مثل گذشته، یعنی زمان قبلی که present perfect بود. been plus verb plus ing. بچه ها حالتهای مختلف to be با توجه به زمانی که داریم استفاده میکنیم و ing نشون دهنده استمرار. تو زمان حال استمراری ام و ایز و آر بود به علاوه ing. اینجا been هستش به علاوه verb plus ing. همونطوری هم که رو نمودار میبینین present perfect continuous واسه زمانی استفاده میشه که یک عملی تو گذشته شروع شده، هنوز هم ادامه داره و ممکنه که یه ذره دیگه یا یه چند وقت دیگه هم ادامه داشته باشه. مثلا من نیم ساعت پیش شروع کردم درس دادن، هنوزم دارم درس میدم، تا مثلا نیم ساعت دیگه هم میخوام درس بدم. از گذشته شروع شده، الان داره ادامه پیدا میکنه، تا مثلا نیم ساعت دیگه هم ادامه پیدا میکنه. اوکی؟ توی این حالت از present perfect continuous استفاده میکنیم. For example, to say how long things have been continuing up to now. برای اینکه بگیم چه مدت how long چه مدت چیزای مختلف در جریان بودن تا لحظه حال حاضر. For example, I've been learning English for 6 years. I've been learning English for 6 years. تا الان که دارم باهاتون صحبت میکنم 6 ساله که دارم زبان انگلیسی میخونم. It's been raining all day. تمام روز داره بارون میاد. همین الانم که من دارم با شما صحبت میکنم هنوز داره بارون میاد. از صبحم داشته بارون میامده. کل روز داشته بارون میامده. It's been raining all day. Been raining all day. Number 2. To say how we have been filling our time up to now. بگیم که زمانمون رو چجوری داشتیم پر میکردیم. منظور از پر کردن زمان چیه؟ یعنی همون چه کاری رو داشتیم توی اون بازه زمان انجام میدادیم. For example, من میام اینجا شروع میکنم به درس دادن، دستام کثیفه. شما میگین که hey میسا your hands are dirty. میسا دستات کثیفه. من میگم I've been painting the walls. I've been painting the walls. داشتم دیوارا رو رنگ میکردم. مثلا الان اومدم یه درس بدم، یه چایی بخورم برم. پس میسا your hands are dirty. من در جواب میگم oh I've been painting the walls. مثلا all day. کل روز دارم چیز میکنم. از کل روز داشتم، هنوزم دارم دیوارا رو رنگ میکنم. notes. بچه ها نکته که اینجا نوشتم و دقیق، جزئی و با علت و یه سری چیزا هم خلافش رو توی ویدیویی که بهتون گفتم تفاوت present perfect و present perfect continuous توضیح دادم. توصیه میکنم هر جای ویدیو رو ندیدین یه تیکش رو ببینین. نکته چیه؟ Most of the times we don't use present perfect continuous with verb هایی مثل be, know, have and other non-progressive verbs. بیشتر اوقات ما زمان حال کامل استمراری رو برای افعال be, know, have و یه سری دیگه، یه افعال که بهشون میگیم نان پروگرسیو یا افعالی که ing فرم نمیشن استفاده نمی کنیم. این نکته‌ایه که من به صورت کامل براتون توی اون درس دادم که بهتون گفتم همیشه اینطور نیست. همیشه اینطور نیست و خلافش رو بهتون ثابت کردم. اینجا دیگه راجبش توضیح نمیدم چون خودش بحث 10-15 دقیقه‌ایه. برین اونجا ببینین. مثلا how long have you had your car?
How long have you had your car? چند وقته که ماشین تو داری؟ نمیگم how long have you been having your car که البته توی spoken English این عبارت هم کاملا استفاده میکنم و کاملا درسته. توی spoken English از لحاظ grammar نه. How long have you had your car? Grammatically correct. How long have you been having your car? Like in daily English, yeah, that's right, that's fine. بریم سراغ حالتهای مختلفش. I, we, you, they have been working, going. been و ing ثابته. have و has رو عوض میکنیم متناسب با ضمیرمون. He, she, it has been working or going. I, you, we, they have not been working or haven't been working. He, she, it has not been working or hasn't been working. چون have و has خودشون auxiliary verb منه خیلی راحت not رو بهش اضافه میکنم، کوچیکش میکنم haven't, hasn't و بقیه جمله. دوباره میخوام سوالیش بکنم have, has auxiliary verb منه برش میدارم میذارم اول جمله بقیه جمله یعنی خودش. Have you been working? Have we been working? Have they been working? have و آوردم اول جمله بقیه جمله عین خودش. انگار نها کنین they been working have اومده اول. Yes, I, you, we, they have. No, we haven't. دوباره 3 تا کلمه است. Has she, it or he been working? Yes, she has. No, it hasn't. مثلا با توجه به فاعلی که داریم و کاما هم بعدش یادمون نمیره. Adverbs of time. Since, for, how long. Since, for, how long. یه سری adverb دیگه هم تو اون درس بهتون یاد دادم ولی adverb های اصلیش since, for, how long. و اما بریم سراغ past گذشته حال و کامل تمام کردیم 4 تا حالش رو. بریم سراغ past یا زمان گذشته و اولین زمان simple past. ساختارش به چه صورته؟ subject plus past form of the verb plus the rest of the sentence. subject فاعلم به علاوه past form of the verb حالت گذشته فعل که میشه ستون دوم و بقیه جمله. و اگر توی دیاگرام دقت بکنین اینجا یک ضرب در تو گذشته دارم for a completed action or past state of being. یک عملی که تموم شده تو گذشته دیگه تموم شده رفته یا یک حالت در گذشته. Can walk to school. Can walk to school. Can رفت به مدرسه یعنی پیاده رفت به مدرسه. خب بریم بقیه کاربردهاشو ببینیم. Number 1. To talk about actions performed in the past with finished time expressions. To talk about actions performed in the past with finished time expressions. برای صحبت کردن در رابطه با اعمالی که تو گذشته انجام شدن، تموم شدن با استفاده از قیدهای زمانی که این رو نشون بده. مثلا I met my friends yesterday. من دیروز دوستانم رو دیدم. Did you go to the seaside last summer? Did you go to the seaside last summer? تابستون قبلی رفتی لب ساحل. Did you go to the seaside last summer? To talk about a succession of past actions or stories. برای صحبت کردن در رابطه با یک سری از اعمالی که تو گذشته انجام دادیم. یه به صورت مثلا چه میدونم صبح از خواب پا شدم، صبحونه‌مو خوردم، لباسامو پوشیدم، از خونه رفتم بیرون. A succession of past actions like a story. He opened the door, switched on the light and fed his cat. He opened the door, در رو باز کرد, switched on the light, چراغ رو روشن کرد and fed his cat و به گربه‌اش غذا داد. Opened, switched, fed. And the last one, to talk about an action taking place in the middle of another action. برای صحبت کردن در رابطه با عملی که وسط انجام شدن یه عمل دیگه اتفاق افتاده که توی زمان بعدی اینو بیشتر براتون توضیح میدم. یک عمل تو گذشته داشته انجام می شده یهو یه چیزی اومده اینتراپتش کرده. مثلا He fell asleep while the teacher was explaining the new grammar rules. وقتی که معلم داشت قوانین جدید گرامر رو میگفت اون خوابش برد. من داشتم درس میدادم مثلا شما خوابت برده. حین درس دادن من یهو یک عمل اومده take place کرده اتفاق افتاده. He fell asleep while the teacher was explaining the new grammar rules.
حالتاش. بچه دوباره راجع به حالتهای مختلف فعل regular irregular کامل براتون صحبت کردم، چجوری ایدی اضافه کنیم، چجوری فعل عوض میشه، یه سری فعل افعال عوض نمیشن، یه سری افعال ایدی میگیرن، یه سری افعال هم کلا عوض میشن. خب بریم سراغ حالت مثبتش. I, you, we, they worked. اگر فعلم regular باشه، اگه irregular باشه مثلا eat میشه ate. I ate, I worked. She worked, she ate. خوشبختانه در زمان گذشته ساده فعل برای همه ضمایر یکیه، حتی برای he و she و it. I worked, you worked. He worked, she worked. منفیش چیه؟ I didn't work. I didn't eat. He didn't work. He didn't eat. وقتی دید رو میارم که auxiliary verb مناسب زمان گذشته ساده هست و با not منفیش میکنم میشه didn't، دیگه فعل من از حالت گذشته در میاد. چرا؟ چون did خودش داره گذشته بودن فعل من رو نشون میده. I didn't work. نمیگم worked. اوکی؟ سوالی چجوری میکنم؟ did رو میارم اول جمله، بقیه جمله این خودش. Did you work? Did you eat? Did she work? Did she eat? Yes, I did. Yes, she did. No, he didn't. No, they didn't. پس برای تمامی ضمایر یکیه. Adverbs of time. Yesterday, 2 minutes, 2 hours, 2 days, 2 years ago. پس هر عددی به علاوه اسمها مثل day, minutes, week, second, hour, year, ago. اگر عدد بیشتر از یکی اینا جمع میشن. hours, days, weeks, months, years, ago. 2 سال قبل. 2 minutes ago. 2 دقیقه قبل. A minute ago or 1 minute ago اسم نداره. In 1970 در 1970 the other day یا چند مثلا اون روز. Last month, last year, last week, last Sunday. هر چیزی که با last بیاد. Past continuous. دوباره بچه وقتی میشنوین continuous یعنی 100% یه فرم از verb be رو دارم با ing. فرم verb be برای past میشه was و were. So was, were. Verb plus ing. An ongoing action happened in the past. یک عملی که تو گذشته اتفاق افتاده. در حال اتفاق بوده. یک عملی که تو گذشته در حال اتفاق بوده. I was talking to Benjamin. داشتم با بنجامین حرف می زدم. Benjamin was talking to me. The students were talking to Benjamin. Misa was teaching her students a new grammar rule. میسا داشت به دانش آموزاش یک قانون جدید گرامر درس میداد. حالا یه نکته رو بهتون بگم که میریم تو صفحه بعدی میبینیم. من بهتون میگم میسا داشت درس میداد. شما منتظری یه چیز دیگه ای. خب میسا داشت درس میداد. انگار میخوای یه چیز دیگه بشنوی. خب بعد چی شد؟ داشتم با بنجامین حرف میزدم. خب بعد چی شد؟ انگار توی این زمان یه چیزی باید اضافه بشه. یه چیزی باید مکمل بشه. اون چیز مکمل چیه؟ همین چیزی که توی این اسلاید در رابطه با سیمپل پست خوندیم. زمان مکمل زمان گذشته ساده بچه‌ها زمان گذشته ساده است که الان توی اسلاید جدید براتون توضیح میدم. بیایم اول حالتاشو ببینیم، ساختارهاشو ببینیم یا موارد استفادهشو ببینیم. To talk about a temporary action taking place at a given moment in the past. برای صحبت کردن با یک عمل کوتاه مدت یا یک عمل غیر مداوم که توی گذشته توی یک بازه زمانی خاص در حال انجام بوده. What were you doing yesterday at 6 o'clock? دیروز ساعت 6 داشتی چی کار میکردی؟ دیدین بازجویی ها رو؟ Okay. What were you doing when the thief when your bag got stolen مثلا. What were you doing when your bag got stolen? چی کار داشتی میکردی وقتی کیفت گم شد؟ What were they doing when you got there? چی کار داشتن میکردن وقتی شما رسیدی اونجا؟ پس یک عمل
عملی که توی یک بازه زمانی خاص تو گذشته در حال انجام بوده. What were you doing when your bag got stolen? چی کار داشتی میکردی وقتی کیفتو دزدیدن؟ What were you doing at 6 o'clock yesterday? دیروز داشتی چی کار میکردی؟ Number 2. Two or more actions happening at the same time in the past. 2 تا عملی که همزمان تو گذشته داشتن انجام می شدن. مثلا من داشتم درس میدادم، شما داشتین گوش میدادین. یا اون داشته آشپزی میکرده، بچه ها داشتن بازی میکردن. She was cooking dinner and her kids were watching TV. She was cooking dinner and her kids was watching TV. اون داشت شام میپخت، بچه‌هاش داشتن بازی میکردن. I was teaching English and you were listening to me. من داشتم درس میدادم، شما داشتین گوش میکردین. Action, we got there. Action interrupted by another shorter action in the past. یک عملی که توسط یک عمل دیگه interrupt شده، قطع شده. I was working on computer. داشتم رو لپتاپ، رو کامپیوتر کار میکردم. When که the telephone rang. تلفن زنگ خورد. داشتم درس میدادم که یهو شارژ گوشیم تموم شد. I was recording a video when my battery died. My battery died. داشتم یک ویدیو ریکورد میکردم که باتری مرد، یعنی باتریم تموم شد. اوکی؟ پس زمان مکمل گذشته استمراری گذشته ساده هستش. و کاربرد دیگهش background information in a story. Background information in a story. پس زمینه یک داستان. مثلا The sun was shining and the birds were singing. خورشید داشت می‌درخشید، پرنده ها داشتن مثلا آواز میخوندن. یک بک‌گراند رو وقتی واسه یک استوری، یک پیش زمینه واسه استوری بخوایم فراهم بکنیم. حالتاش I was working, he, she, it was working, you, we, they were working. پس برای I, he, she, it was، برای you, we, they were. was خودش توبیه، پس فعل کمکی، احتیاج به چیز دیگه ای نداره که منفی بشه، یعنی از خودش استفاده میکنی، فقط یه not بهش میچسبونم. I was not working or I wasn't working. He was not working or he wasn't working. We were not working or we weren't working. Was not, wasn't. Was not, wasn't. Were not, weren't. سوالی میخوام بکنم، was رو بیار اول جمله، بقیه جمله این خودش. Was I working? Yes I was. No I wasn't. Was he working? Yes he was. No he wasn't. Were you working? Yes you were. No you weren't. Yes they were. No they weren't. و adverbs. At 6 o'clock yesterday, from 3 to 6 on Monday, when my mom came, or while. میبینیم when my mom came تکمیلیش زمان مکمل زمان گذشته استمراریه. past perfect. دوباره perfect دارم، پس یه حالتی از فعل have رو باید داشته باشم، فعل auxiliary verb have رو داشته باشم که با توجه به که past هستش میشه had. subject plus had دوباره plus past participle. ستون سوم. خب دوباره روی دایاگرام بیایم بررسی بکنیم. 2 تا دقت کنین، 2 تا ضربدر دارم. ضربدری که عقب تره میشه اکشنی که دورتره، ضربدری که جلوتره میشه اکشنی که نزدیکتر به زمان حاله. اکشن اول که دورتره میشه past perfect. 2 تا عمل تو گذشته انجام شدن، یکیشون زودتر اتفاق افتاده تموم شده، بعد عمل دوم انجام شده. An action happened before another event in the past. یک عملی که قبلتر از یک عمل دیگه انجام شده. Julie had traveled to hundreds of countries before she moved to Spain. جولی به 100 تا کشور، به صدها کشور سفر کرده بود قبل از اینکه بره اسپانیا. بریم سراغ کاربردهاش. Number 1. It shows an action completed before a certain moment in the past.
نشون میده یک عملی که completed. بچه ها این نکته ها رو دقت کنین. completed تموم شده before قبل از an action or a certain moment in the past قبل از یک زمان مشخص تو گذشته. دقت. It is not used to show a succession of actions. It is not used to show a succession of actions. برای انجام سری اعمال استفاده نمیشه. چرا؟ چون تو اسلایدهای قبل گفتیم که سری اعمال پا شدم صبحونه خوردم غذا رو سگ و غذا دادم رفتم از خونه بیرون از simple past استفاده میکردم. مثلا she had already finished her work when he came. She had already finished it when he came. اون کارش رو از قبل تمام کرده بود که اون پسر اومد. وقتی اون پسر اومد. اما میگم when I wrote the letter I posted it. وقتی نامه رو نوشتم پستش کردم. یعنی همین که نامه رو مثلا تایپ کردم میلش کردم. همین که نوشتم پستش کردم. این سری اعماله. یا نگاه کنین من میگم I woke up, I ate breakfast, I drank a cup of coffee, I fed the dog and then I went out. I woke up, I ate breakfast, I drank a cup of coffee, I fed the dog and I went out. یه سری اعمالو گفتم پا شدم صبحونه خوردم سگ و غذا دادم رفتم بیرون. حالا میگم گوش کنید میگم I had already fed the dog when I went out. وقتی از خونه رفتم بیرون زودتر به سگم غذا داده بودم. این دیگه بستگی به خودم داره که چجوری میخوام جمله رو بگم. اوکی؟ و همین دیگه این نکتهش بود. و دقت کنین تو مثال خود توی مثال PDF when he came she had already finished her work. پس زمان کامپلمنتری یا مکمل گذشته کامل هم زمان گذشته ساده است. By the time the police arrived گذشته ساده زمانی که پلیس رسید they had already disappeared. اونا ناپدید شده بودن رفته بودن. خیلی راحت بچه گفتیم had auxiliary verb مناسب past perfect. دوباره فعل من میشه worked regular irregular باشه gone. We had worked she had worked. دیگه بچه خیلی روش تمرکز نمی کنیم. not اضافه میکنیم میشه had not یا hadn't. They hadn't worked. It hadn't worked. Had I worked? Yes we had. No we hadn't. مثلا had she worked? مثلا yes it had. No it hadn't. من با ضمایر مختلف دارم میخونم وگرنه جواب ضمیر she همون شیه. اوکی؟ و adverbاش when I entered وقتی وارد شدم. When I entered she had already gone. وقتی وارد شدم اون رفته بود. پس زمان مکمل زمان گذشته ساده است. By 5 o'clock yesterday with the conjunctions hardly and scarcely, nearly, barely, when که قبلا اینو براتون توضیح داده بودم. Past perfect continuous زمان گذشته کامل استمراری که دیگه آخرین حالت از زمان گذشته است. Subject و had میمونه. گفتیم continuous میشنویم یک حالت از فعل to be و ing. فعل to be برای زمان perfect been میشه و ing. پس had been verb plus ing. خب پس perfect رو برای چه زمانی استفاده میکنیم؟ دقت کنین نکته است. من الان توی اینجا رو لطفاً خوب گوش کنین. خوب الان تو زمان قبلی چی گفتم؟ گفتم عمل من تموم شده بوده. عمل دوم اتفاق افتاده. مثلا این عمل اوله این عمل دومه. عمل اول تموم شده. I had already drunk a cup of coffee when I started reading the book. I had already drunk a cup of coffee when I started reading the book. من قبل از اینکه شروع کنم به کتاب خوندن یک لیوان قهوه خورده بودم. اینو خوردم تموم شده بعد اینو شروع کردم. حالا گوش کنید. اگر توی گذشته 2 تا عمل داشته انجام شده. عمل اول که سریعتر شروع شده بوده در جریان بوده
که عمل دوم اتفاق افتاده میشه past perfect continuous. done. دیدین چقدر آسون بود؟ این عمل در جریان بوده، این اتفاق افتاده. این میشه past perfect continuous. عمل اول هنوز تموم نشده بوده، هنوز در جریان بوده. این چیزی که نمودار انجام میده. این در جریان بوده که عمل دوم اتفاق افتاده. ولی نمودار قبلی رو ببینین، بذارین بهتون نشون بدم. نمودار قبلی رو ببینین، عمل اول کامل تموم شده که عمل دوم اتفاق افتاده. اما اینجا عمل اول هنوز در جریان بوده که عمل دوم اتفاق افتاده. بچه‌ها نمودار انقدر راحته، انقدر ساده میکنه کارتون رو. نگاه کنین. It shows an action which began before a definite moment in the past. نشون میده یک عملی رو که توی یک زمان مشخص تو گذشته شروع شده. نکتهش اینجاست. Continued up to that moment. ادامه پیدا کرده تا اون زمان and was still going on at that moment. و حتی تو اون لحظه هم شروع شده. یه لحظه تو گذشته بوده. یک عمل قبل از این شروع شده. اینجا ادامه پیدا کرده. بعد توی اون زمان همچنان ادامه پیدا کرده. ممکنه بعدش هم یه کوچولو ادامه پیدا کرده باشه. Shows an action which began before a definite moment. این definite moment همه زمان مشخص همه. اکشن شروع شده. Continued up to that moment. تا این زمان ادامه پیدا کرده. And still was going on at that moment. توی اون زمان در جریان بوده. امیدوارم بچه ها واقعا خیلی توضیح دادم. امیدوارم دیگه براتون کامل جا افتاده باشه. نگاه کنین. We couldn't go out. ما نمیتونستیم بریم بیرون. Why? Because it had been raining for 2 hours. 2 ساعت بود که داشت بارون میومد. بارون 2 ساعت پیش شروع شده. هنوزم داره میاد تو گذشته. من نمیتونم برم بیرون چون داره بارون میاد. حالا میخوام تو گذشته بگم. نتونستم برم بیرون چون 2 ساعت بود داشت بارون میومد. اون لحظه ای هم که میخواستم برم بیرون نتونستم چون تو لحظه بارون همچنان داشته میومده. از 2 ساعت پیش شروع کرده. همون لحظه هم داشته میومده. We couldn't go out because it had been raining for 2 hours. It shows an action which was no longer going on at a definite moment in the past, but which had been in progress not long before. خب دقت کنید. یکی دیگه از کاربرداش اینه که ممکنه این عمل شروع شده. ببینین اینجا تموم شده. به این نقطه رسیده تموم شده. یه کوچولو قبلترش تموم شده. دقت بکنین. ولی آثارش هنوز تو عمل دوم باقی مونده. شروع شده قبل از اینکه به این نقطه برسه no longer going on at a definite moment. تو اون زمانه در جریان نبوده اما آثارش مشخص بوده. The baby's face was red and wet. The baby's face was red and wet. صورت بچه قرمز و خیس بود. آثارشه. Why? Because he had been crying for مثلا 2 hours. 2 ساعت داشته گریه میکرده. دیگه الان گریه نمیکنه ولی وقتی میام میبینمش میبینم صورتش قرمز خیس هم هست. الان گریه نمیکنه ولی میفهمم که یه چند وقت قبل از چند دقیقه یا چند ثانیه قبل از اون داشته گریه میکرده. اوکی؟ سخت‌ترین قسمتش گذشت. حالا خیلی راحت برای تمامی زمایر had been, I had been, we had been, he had been working. منفیش we hadn't been, she hadn't been. سوالیش had I been, had she been, yes, you had, no, she hadn't. خیلی راحت. And adverbs of time قیدهای زمانش هم که since و for. و اما آخرین حالت زمان کلی خسته شدم بچه‌ها ولی اب نداره عوضش درس فوق العاده خوب شده. خودم خیلی دوستم. من خودم بعضی وقتا دوستم چیزایی که میدونم و یه مروری بکنم و این درس خب خیلی به دردتون میخوره به خصوص برای کسایی که مثلا نصف زمانها رو حداقل بلدن. بریم سراغ future و اولین حالت simple future. خیلی آسون. Subject plus will plus base form of the verb.
فاعلم will و حالت ساده فعل بیس فرم فعل. البته بچه برای فیوچر من یک عالمه ویدیو درست کردم توی پلیلیست گرامر هست، ببینین. برای فیوچر از 3 تا حالت میتونم استفاده کنم: will, going to و حال استمراری. البته حال ساده هم میتونم استفاده کنم. راجبش قبلا توضیح دادم، الان دیگه توضیح نمیدم، فقط میخوام راجب will صحبت کنم چون به اندازه کافی اونا رو گفتم. An action or state of being that will happen in the future. یک اتفاقی که توی آینده میخواد بیفته. نگاه کنید اینجا یه آینده است. Ken will walk to school tomorrow. Ken will walk to school tomorrow. کن فردا به مدرسه خواهد رفت. پیاده به مدرسه خواهد رفت. بریم سراغ حالتاش. تو چه حالتایی استفاده میکنم؟ To talk about future actions. برای صحبت کردن در رابطه با اعمال آینده. اعمالی که تو آینده میخوان اتفاق بیفتن. I'll call you tomorrow. I'll call you tomorrow. فردا بهت زنگ میزنم. Mary will get a present next month. Mary will get a present next month. Mary ماه دیگه یک کادو میگیره. Next month. Will get. To predict the future. برای پیش بینی آینده. I think فکر میکنم it'll rain tomorrow. فردا بارون میاد. To express intention at the moment of decision. وقتی که در لحظه یه تصمیمی رو میگیرم. Do you like these shoes? Yes, I'll buy them. این کفشا رو دوست دارین؟ بله، میخرمش. در لحظه تصمیم گرفتم yeah, I really love them. I'll buy them. آره، میخرمشون. In the first type of conditional sentences که راجع به conditional هم کامل بهتون درس دادم و توضیح دادم. If the weather is fine, we'll go to the country. اگر که هوا خوب باشه میریم به countryside منظورشه. بریم حالت مثبت. I, we, they, he, she, it will work. همه ضمایر will. I, you, we, they will not work or won't work. He, she, it will not work, won't work. will اول جمله، بقیه جمله عین خودش. Will you work? Will she work? Yes, I will. No, I won't. Yes, she will. No, she won't. و adverb هاش چیان؟ Tomorrow, the day after tomorrow, one of these days, next week, next month, next year. Next با هر چیزی. In the near future, در آینده نزدیک. Someday, in 2 days, in 5 minutes, in a month. In با هر چیزی. Future continuous، زمان آینده استمراری هم خیلی آسونه. اینجا رو ببینین، یک عملی که تو آینده قراره که تو جریان باشه. An ongoing action will happen in the future. یک عملی که تو آینده میدونم تو جریان خواهد بود. I will be talking to Benjamin. من با بنجامین صحبت خواهم کرد. در حال صحبت کردن خواهم بود. Benjamin will be talking to me. بنجامین با من در حال صحبت کردن خواهد بود. The student will be talking to Benjamin. دانش آموزان با بنجامین در حال صحبت کردن خواهند بود. در حال خواهند. I will be teaching you a new grammar rule tomorrow. فردا بهتون یک درس جدید گرامر را درس خواهم داد. مثلا در حال، مثلا فردا این بازه زمانی دارم بهتون اون درس رو میدم. To talk about an action at a particular moment in the future. راجع به صحبت کردن یک عملی که در یک زمان خاصی تو آینده در حال انجامه. The action will start before that moment but it will not have finished at that moment. توی اون زمان اکشن شروع میشه و تموم نمیشه. توی استمرار خواهد بود. I will be playing tennis at 10 a.m. tomorrow. فردا 10 صبح در حال تنیس بازی کردن خواهم بود. I will be playing tennis at 10 o'clock tomorrow. This time on Sunday, یک شنبه این موقع, I'll be bathing in the sea. من توی دریا دارم چیز میکنم, آفتاب میگیرم. This time on Sunday, این موقع یک شنبه. When you arrive, he will be waiting for you. وقتی برسی اون در حال انتظار
تو خواهد بود یا منتظر تو خواهد بود. منتظر موندن یه عملیه که تو پروسس. When you arrive وقتی برسی اون منتظر تو خواهد بود. و دقت کنین زمان complimentary یا مکملش هم زمان حال ساده هستش when you arrive. بریم سراغ حالتهاش. I, you, we, they will be working. Will be working. Will be working. be و ing داره continuous بودنش رو نشون میده. و he, she, it will be working. will be ثابته برای تمامی ضمایر. You, we, they will not working. Won't be working. Will you be working? will be اول جمله بقیه جمله این خودش. Will you be working? Yes, I will. No, I won't. Will she be working? Yes, she will. No, she won't. و قیدهای زمانش هم at 5 o'clock tomorrow, this time on Sunday when I come. فردا ساعت 5 این موقع در روز یک شنبه وقتی که من بیام. پس زمان مکملش یه زمان حال ساده. Future perfect. یه زمان دیگه مونده. Future perfect بچه‌ها خیلی آسونه. اولا بریم سراغ ساختارش. Perfect که شنیدین بدون یه حالتی از have و بعد بذاریم. Subject future هم هست پس will دارم. Subject will have will future بودنش رو نشون میده have perfect بودنش و past perfect فعلی هم که اضافه میکنم PP فرم یا سه حالت سوم فعله. دقت کنین. دو تا ضرب در دارم اینجا. ببینین چیه. دو تا عمل تو آینده من میخوام انجام بدم. دست منو ببینین. این عمل اولمه، عمل دوممه. خب این عمل اول رو انجام بدم تموم شه، بعد عمل دوم شروع شه، این میشه future perfect. دو تا کار میخوام بکنم، این عمل دومی است ولی قبلش میخوام اینو تموم کنم، این میشه future perfect. این یه زمان مشخصه، قبل از این زمان میخوام این عمل رو تو آینده تمومش کنم، این میشه future perfect. An action will happen before another action in the future. یک عمل قبل از یه عمل دیگه تو آینده اتفاق میفته. Julie will have traveled to hundreds of countries before the end of the year. Before the end of the year قبل از اینکه امسال تموم بشه، قبلش هنوز تموم نشده. Julie will have traveled to hundreds of countries. جولی به صدها کشور سفر خواهد کرد. هنوز که من دارم حرف میزنم نه جولی سفر کرده نه سال تموم شده، جفتشون آیندن. Julie will have traveled to hundreds of countries before the end of the year. اوکی؟ خیلی آسونه. It shows an action completed before a definite moment in the future. یک عملی که قبل از یک زمان خاص تو آینده تموم شده. She will have finished this work by 2 o'clock tomorrow. By 2 o'clock tomorrow she will have finished this work. فردا ساعت 2 یا تا قبل 2 اون این کار رو تموم میکنه. The film will have already started by the time we come. The film will have already started by the time we come. Hurry up. زمانی که ما برسیم فیلم شروع خواهد شد، یعنی ما فیلم شروع میشه بعد ما میرسیم. The film will have already started by the time we come. زمانی که ما برسیم فیلم شروع خواهد شد. فیلم شروع میشه بعد ما میرسیم. و دقت بکنین که زمان مکملش هم زمان حال ساده است. By the time we come. By the time he arrives. By the time my husband arrives, I will have cooked dinner. تا قبل از اینکه شوهرم برسه من شام رو آماده کردم. دوباره بچه‌ها به فعلاش دقت بکنین. Worked ایدی میگیره، gone عوض میشه. I will have worked. She will have worked. برای همه ضمایر will have داریم. منفیش میکنم میشه will not or won't. و سوالیش هم will you have worked. will رو میارم اول، بقیه جمله این خودش.
Yes I will. No I won't. Yes she will. No she won't. و ادورباشم by this time tomorrow فردا این موقع by 2 o'clock tomorrow فردا قبل از 2 when you come back وقتی تو برگردی by tomorrow by tonight by next week by next Saturday by next month تا قبل از ماه دیگه قبل از Saturday قبل از فردا قبل از امشب at 2 o'clock یک زمان مشخص تو آینده in a couple of hours and indefinite time یه بازه زمانی که مشخص نیست in a couple of hours یکی 2 ساعت یکی 2 ساعت 2-3 ساعت و آخرین زمان future perfect continuous بازم میگم این درس به درد درسای قبلی میخوره مکمله بچه ها دیتیل بیشتر تو درسای گذشته است اگر میبینین سری دارین میریم جلو چون داریم مرور میکنیم شما وقتی میخواین این کتاب رو مرور کنی نمیشین دوباره هایلایت بکشی دوباره چیزایی که مثلا تمرینایی که حل کردی رو بخونی چیزای مهم هایلایت شده رو میخونیم مثلا از تمامی این صفحه من فقط چیزایی که هایلایت کشیدم رو میخونم یا از تمامی این صفحه فقط تمرینایی که مهم بوده رو میشنم میخونم اوکی؟ پس چیزای مهم رو میخونین تو ریویو کردن واسه همین برای دیتیل بیشتر برین توی ویدیوهای قبلی لطفاً future perfect به چه صورته؟ will have been continuous future perfect continuous will have been plus verb plus ing will have رو دارم برای اینکه continuous باشه been verb plus ing اضافه میکنم این چه زمانیه؟ یک عمل تو گذشته شروع شده هنوز ادامه داره تو آینده هم ادامه پیدا خواهد کرد تو یه نقطه تو آینده ولی تموم میشه ببینین از گذشته شروع شده اومده تو present تو یه نقطه مشخص تو آینده تموم میشه It shows an action which will begin before a definite moment in the future یک عملی رو نشون میده که قبل از یک لحظه خاص تو آینده شروع میشه این این عملیه که شروع شده قبل از این لحظه خاص and continue up to the moment and will be going on at that moment و ادامه پیدا میکنه تا این زمان و توی این زمان هم در جریان خواهد بود مثلا you will have been waiting for more than 2 hours when her plane finally arrives you will have been waiting for 2 hours when her plane finally arrives وقتی که هواپیماش بالاخره بیاد 2 ساعته که منتظرش وایسادی از 1 ساعت پیش شروع کردی هنوزم منتظری 1 ساعت دیگه پروازش میاد you will have been waiting in the fall I will have been studying here for 2 years توی پاییز 2 ساله که دارم درس میخونم at 1:30 I will have been teaching you this grammar for 2 hours در ساعت 1:30 من به شما 2 ساعته که دارم این گرامر رو درس میدم مثلا He will be tired when he arrives وقتی بیاد خسته خواهد بود چرا؟ Because he will have been traveling for 24 hours 24 ساعته که داره پرواز میکنه بچه‌ها این زمان تو فارسی من نمیدونم چجوری میشه اوکی؟ سعی کنین با این توصیفایی که من دارم بهتون میگم یادش بگیرین خیلی راحت دوباره برای تمامی ضمایر از will have been استفاده میکنم I will have been, you will have been, she will have been منفیش won't have been سوالی will you have been working, will she have been working yes she will, no she won't yes I will, no I won't و قیدهای زمانشم for 2 years by the time he arrives when you come back in November at 5 o'clock in November when I graduate from university I will have been studying physics for 8 years مثلا نوامبر وقتی که از دانشگاه graduate بشم 8 ساله که دارم فیزیک میخونم مثلا خب or at 5 o'clock tomorrow I will have been studying so hard for the exam for almost 2 weeks فردا ساعت 5 تقریبا 2 ساعتی که داشتم واسه امتحانم خیلی سخت درس میخوندم
یه نفس عمیق. این هم از کل زمان ها. این ویدیو برای ریویوه. اگر 2 تا زمان بلدین، 2 تا زمان که بلدین رو انتخاب بکنین. اگر همه رو بلدین، همه رو ببینین. ریز، دیتیل، جزئیش توی پلیلیست گرامر، همه زمان ها به ترتیب با تمامی دیگه ریزکاریاش، چجوری ایدی اضافه کنم، چجوری آینجی اضافه کنم، چجوری اس اضافه کنم، همه رو براتون توضیح دادم. اگر بار اولتونه اون ویدیوها، اگر دیدین میخواین ریویو بشه این ویدیو. و این درس هم یک ویدیو دیگه داره که خیلی خوبه، بعدم بهتون میگم چیه. میخوام به حالت سورپرایز بزنم چون خیلیاتون ازم پرسیدین و من مدت هاست دنبال یه روش هستم که این ویدیو رو بهتون یاد بدم، این ویدیو رو براتون آماده بکنم. خیلی هم بازدهی خوبی داره این چیزی که میخوام بهتون بعدن یاد بدم. و اینکه سوال خیلیاتون بوده که میسا چجوری گرامر رو تمرین بکنیم. میخوام یه تمرین خیلی توپ بهتون یاد بدم. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشین. درسته طولانی شد ولی همه زمان‌ها یه جا بود. واسه مرور خیلی خوب بود. کسایی که مثلا امتحان دارن میخوان همه زمان‌ها رو یه مرور بکنن، این ویدیو عالیه. مثلا کنکور داری، عالیه. امتحان زبان میخوای بدی، عالیه، به دردت میخوره. و امیدوارم که لذت برده باشین. تا یک ویدیو دیگه، یک مکالمه دیگه، یک گرامر دیگه، یک ویدیو لغت دیگه، کلاً یک ویدیو دیگه. Love you guys so much. Take care. See you soon and bye bye.